ویدیو در مورد دوره EST، یعنی یکی از جلسات دوره EST. اگر نمیدونید دوره EST دقیقاً چیه، بیاید داخل چنل قسمت مقدمه اولین جلسه دوره EST رو ببینید، توضیحات کامل بهتون دادم و از نکاتی که میگم نهایت استفاده رو ببرید. همونطور که در جریان هستید داخل دوره EST من 16 تا تکنیک قرار بهتون یاد بدم و داخل این ویدیو در مورد تکنیک RSI برای نقطه ورود میخوام براتون صحبت کنم و بهتون نکات مهمی رو بگم که بسیار بسیار کاربردیه و بهتون کمک میکنه نقطه ورود بهتری داشته باشید با کمک RSI. این ویدیو به تریدرهایی که سوینگ ترید هستن، روندها رو ترید میکنن، تغییر روند براشون خیلی مهمه، خیلی خیلی کمک میکنه و ممکنه نکاتی که بهتون میگم براتون جدید باشه، ولی اینو بدونید که نکات بسیار کاربردیه و خود من دارم از این نکات استفاده میکنم. قبل از اینکه آموزش رو شروع کنیم باید بهتون بگم که RSI ابزار خیلی پرطرفدار و خیلی ساده است که خیلی باش کار میکنن و چیز پیچیده‌ای نداره. اما اگر با RSI نمیدونید چجوری اصلا باید کار کنید، مقدماتیشو میخواین بدونین، دوره مقدماتی رو من براتون داخل چنل گذاشتم. 25 جلسه است که یکی از اون جلسات در مورد RSI. حتما اون جلسه رو ببینید و بعد بیاید سراغ این ویدیو و نکاتی که میگم رو استفاده کنید. این نکته‌ای که میخوام بهتون بگم خیلی مهمه. RSI رو من داخل این دوتا حالت معامله میکنم و استفاده میکنم. یکی حالت تریدینگ رنج، زمانی که این سقف و کف رو من میخوام معامله داشته باشم، اینجا از RSI استفاده میکنم و کمک میگیرم. یکی زمانیه که کانال دارم، روند دارم، این موجا رو دارم، میخوام تو این دوتا حالت معامله کنم. زمانی که کانال میخواد شکسته بشه، روند میخواد شکسته بشه یا تریدینگ رنج میخواد شکسته بشه، اون حرکت های اسپایکی، اون حرکت ها رو من از RSI استفاده نمی کنم. ممکنه یه شخص دیگه بیاد از RSI استفاده کنه ولی من استفاده نمی کنم و این تکنیکی داخل این جلسه میخوام بهتون بگم برای این دوتا حالت، داخل تریدینگ رنج و داخل روند. نکته اول که خیلی مهمه اینه که RSI رو من با همون تنظیمات دیفالت خودش، همون چیزی که اندیکاتور اول ست کرده کار میکنم، استفاده میکنم و نیاز به تغییرات نداره. بعضیا تنظیمای دیگه ای دارن، جور دیگه استفاده میکنم، ولی من با همون تنظیمات خودش ازش استفاده میکنم. نکته مهم که الان باید داخل دفترتون حتما بنویسید، دو تا عدد برای من مهمه برای استفاده از RSI. عدد مثبت 80 که روی چارتم براتون نوشتم و عدد منفی 15. این دوتا عدد خیلی برای من مهمه. مثبت 80 یعنی زمانی که اشباع خرید رو داریم و منفی 15 زمانی که اشباع فروش رو داریم و این دوتا دقیقاً همون چیزیه که ما نیاز داریم. برای خیلی از شما ممکنه پیش اومده باشه که اشباع خرید یا اشباع فروش رو دیده باشید ولی اونجا بازار واکنش نداده، اونجا نتونستید معامله کنید، اونجا ضرر کردید، اونجا اشتباه کردید. تو این ویدیو میخوام راجع به همین صحبت کنم، به خاطر اینکه یکم ریزه‌کاری داره، نکته داره، قلق داره. اینو یاد بگیرید به راحتی میتونید با RSI کار کنید و بسیار بسیار کاربردی. اگر دوره مقدماتی رو دیده باشید و جلسه مربوط به RSI و مکدی، میدونید که یکی از ابزارهایی که حباب رو داخل بازار تشخیص میدیم باش و ازش استفاده میکنیم RSI. ولی داخل این دوره من یک جلسه اختصاص دادم به حباب ها و با خود حباب ها تکنیک داریم و اونو داخل جلسه مربوط به خودش بهتون میگم. اما یه نکته میخوام بگم، این اشباع خرید و فروشی که ما داریم، چرا یه وقتایی همونجا اون اتفاق رو نمیبینیم، همونجا قیمت بر نمیگرده، روند بر نمیگرده؟ به خاطر همون حباب است و اینکه هر اشباع خرید و اشباع فروشی رو ما ترید نمی کنیم. الان روی چارت دقیقاً بهتون نشون میدم باید چیکار کنیم. اولین قانونی که برای استفاده از RSI باید بدونید اینه، RSI رو اول کار ما بررسی نمی کنیم. اول حمایت و مقاومت استاتیک و بعد داینامیک رو مشخص میکنیم و بعد میریم سراغ RSI. حتی پرایس اکشن رو باید استفاده کنیم، باید ببینیم، کندلا رو باید ببینیم، بعد باید بیاییم بریم سراغ RSI. اما این به این معنی نیست که RSI تأخیر داره
یا عقب میفتیم. این ترتیب تحلیل و اون استفاده درستشه که ما چجوری درست استفاده کنیم که نتیجه بهتری بگیریم. چرا باید اول حمایت و مقاومت استاتیک و داینامیک رو مشخص کنیم؟ به خاطر اینکه اون محدوده های مهم تریدمون دستمون بیاد، حمایت مقاومت مهممون دستمون بیاد. زمانی که RSI ما هم پوشانی داشته باشه با حمایت مقاومت استاتیک و داینامیک، یعنی اون سقف و کف ها اعتبار بیشتری داره، دقیق تره، بهتره. قرار نیست هر جای چارت ما اشباع خرید و فروش دیدیم همونجا اون تغییر رونده رو ببینیم. اصلا همچین چیزی امکان نداره. امکان نداره که ممکن اتفاق بیفته. منظورم اینه که قرار نیست همیشه این اتفاق بیفته. ما میخوایم اون معامله با کیفیت رو بگیریم، اون نقطه ورود با کیفیت رو بگیریم و این جلسه برای بچه‌هایی که تغییر روند و میخوان معامله داشته باشن، یعنی استراتژیشون، سبک کارشون بر این مبنا خیلی خیلی مفیده. این تکنیک خیلی بهشون کمک میکنه. بچه‌هایی که سوینگ ترید میکنن خیلی بهشون کمک میکنه. کار کردم با RSI با این تکنیکی که میخوام بهتون بگم خیلی ساده است. حمایت مقاومت استاتیک و داینامیکمون رو که مشخص کردیم، محدوده هامون رو که مشخص کردیم، فقط کافیه RSI رو بررسی کنیم ببینیم الان روی چه عددیه. مثال الان روی 67/69. ما چه عددی رو میخوایم؟ گفتم مثبت 80 و منفی 15. حالا اگر صعودی مثبت 80 رو و اگر نزولی منفی 15 رو ما میخوایم، یعنی به این معنی، یعنی منفی 15 رو یا ببینه نزدیکش باشه، ممکنه منفی 17 باشه، یا اینکه مثبت 82 83 باشه. این عددا رو ببینیم. اینجا ناحیه های تصمیم گیری و زمانی که ما باید حواسمون به چارتمون باشه. توی آپدیت جدید RSI قبلا این نبود. روی چارت زمانی که این اشباع خرید و فروش اتفاق می افتاد، زمانی که مثلا بالای 80 میرفت، هیچ علامتی رو خود اندیکاتور نبود. اما الان روی اندیکاتور وقتی اشباع خرید میره یه هایلایت سبز رنگی میندازه و وقتی توی اشباع فروش میره یک هایلایت قرمز میندازه، بهتون یه سیگنالی میده خیلی بهتر شده. ولی اینم نباشه ما مشکلی نداریم، چون فقط این عدده برامون مهمه که مثبت 80 باشه و منفی 15. یه وقتایی تحلیل درسته ولی زمان ورودت اشتباهه، زود ورود میکنی یا دیر ورود میکنی، RSI با این تکنیکی که بهت گفتم بهت کمک میکنه که زمان ورودت خوب باشه، بهتر بشه. و زمانی که تو این علامت رو دیدی، یعنی همپوشانی اون استاتیک و داینامیکت با RSI مثلا داخل سقفی مثبت 80، یعنی هم کندلا به سقف محدودت رسیدن، هم RSI مثبت 80. اینجا اون تاییدیه خوبه رو میبینی. اون موقع است که نمیگم تکی فقط با RSI معامله کنی و اینو میبری داخل استراتژی جا میدی. وقتی رسید به مثبت 80 و همپوشانی رو دیدی، الان زمانیه که تو باید راجب چارتت، راجب استراتژی تفکر کنی. وقتی هنوز به مثبت 80 نرسیده، خب هنوز زوده، ممکنه نشونه هایی ببینی ها، ولی از نظر زمانی هنوز زوده. باید صبر کنی اینو ببینی و بعدش اوردرتو ست کنی. این اتفاق میتونی بری داخل گذشته بازار بررسی کنی، ببینی چند بار اگر صبر میکردی این اتفاق میافتاد نتیجه بهتری. وقتی که این موضوع رو میخواین روی گذشته بازار بررسی کنید و بک تست بگیرید ببینید واقعا چجوری کار میکرده، یه جاهایی رو میبینید که مثلا اشباع خرید داشتیم اما بازار باز هم بالاتر رفته. اینجا دو تا اتفاق میفته. یک، ما حباب رو روی RSI میبینیم که داخل جلسه مربوط به حباب گفتم بهتون توضیح میدم. دو، ممکنه حرکت فیک بوده باشه و این فیک، هانت، هر اسمی که روش میخوایم بذارین، اینا خودش استراتژی داره، سناریو داره که اینو هم من بهتون توضیح میدم. اما ما وقتی راجع به تغییر روند، یعنی بچه‌هایی که سبک معاملاتیشون، استراتژیشون با تغییر رونده،
راجع به تغییر روند صحبت میکنیم این که بدونیم از کدوم محدوده به بعد، مثلا اگر بازار لانگ بوده باید منتظر شورت باشیم، اگر بازار ریزشی بوده شورت بوده از کجا باید منتظر لانگ باشیم. اینو که بدونیم کی باید منتظر باشیم، کی باید انتظارشو داشته باشیم، کی باید آمادگیشو داشته باشیم معامله کنیم، تغییر روند بدیم، تغییر جهت بدیم، این خیلی مهمه. این چیزی که خیلی مشکل دارن و بچه‌ای که سبک کاریشون اینه به شدت RSI تو این زمینه بهشون کمک میکنه. یکی از نکات مهمی که برای استفاده از RSI و این سبک استفاده‌ای که من دارم بهتون آموزش میدم هست اینه که RSI رو مولتی تایم فریم ببینید. شما RSI رو مثلا اگر داخل تایم فریم 4 ساعته دیدید، اون روند 4 ساعته رو مد نظر دارید. ممکنه روند 1 ساعته رو مد نظر داشته باشید، روند 15 دقیقه رو مد نظر داشته باشید، اما مولتی تایم فریم ببینید. چرا؟ چون داخل مولتی تایم فریم شما متوجه حباب‌های مثلا تایم فریم بزرگتر یا کوچیکتر میشید. اگر مثلا داخل تایم فریم 4 ساعته شما نشانه های اشباع خرید و اشباع فروش رو دیدید، مثبت 80 یا منفی 15 رو دیدید، اما هنوز از نظر کندلی چارتی اون چیزی که میخواید اتفاق نیفتاده، ممکنه داخل تایم فریم پایین ترش که برید بهتون ورود بده، اصلاحاتی رو بتونید بگیرید. مولتی تایم فریم کار کردن به شما این دید رو میده که بتونید نهایت استفاده رو از اون نوسانات ببرید. اما این نکته رو دقت داشته باشید که اگر حبابی اتفاق افتاد مثلا داخل تایم فریم 4 ساعته، این حباب نسبت به همون تایم فریم 4 ساعته تخلیه میشه، یعنی حجم تخلیه حباب نسبت به همون تایم فریم 4 ساعته است. و این نکته هم باید حواسمون باشه که اگر اشباع خرید و فروشی دیدیم مربوط به تایم فریم 4 ساعته بود، این حرکت رو ما باید برای تایم فریم 4 ساعته منتظرش باشیم. ممکنه تو تایم فریم 1 ساعته و 15 دقیقه حرکت هایی ببینیم، اما حرکت اصلی رو ما برای تایم فریم 4 ساعته باید ببینیم. چرا؟ چون اون روندی که دیدیم برای تایم فریم 4 ساعته بوده، RSI که دیدیم برای تایم فریم 4 ساعته بوده و اگر اون تغییر روند قرار اتفاق بیفته برای تایم فریم 4 ساعت است. الان بریم روی چارت بهتون چند تا مثال نشون بدم، بهتون بگم که چجوری باید این کار رو انجام بدید که نتیجه بهتری بگیرید. همونطور که روی تصویر میبینید من اول اومدم سقف و کفم رو، محدودم رو مشخص کردم. البته این چارت خیلی جالبی نیست برای من از نظر شکل و شمایل که بخوام روش ترید داشته باشم، اما به عنوان یه محدوده‌ای که میتونه رنج باشه فقط به عنوان مثال براتون مشخص کردم که ببینید این سقف و کف رو داریم. من اول اومدم استاتیک هامو پیارزد هامو کشیدم. برای این محدود من داینامیک نکشم. حالا این نکته رو بهتون اضافه کنم که من الان چون دارم آموزش میدم بهتون مجبورم یه سری خط و خطوط ها رو بکشم، ولی در حالت عادی دیگه چشمم عادت کرده و نمیکشم و شما هم طبیعتا اتفاق براتون میفته وقتی خیلی تمرین کنید دیگه اینا رو چشمی میبینید و لازم نیست علامت بزنید. اما اتفاقی که افتاده چیه؟ من روی RSI بک تستی که داشتم میگرفتم و میدیدم که چه اتفاقی تو گذشته بازار افتاده، اون محدودایی که مثبت 80 بود و منفی 15 بود رو علامت زدم و دیدم که این خطایی که میبینی خطای عمودی همون محدوداست. اما چه اتفاقی افتاده؟ از این خط شروع میکنم. این خطی که براتون علامت زدم مثبت 80 رو داشته. اینجا من اینو یکم بزرگتر کنم که بهتر ببینید. میبینید رنگش سبزه. این آپدیتی که بهتون گفتم اضافه شده، قبلا نبود تا جایی که من یادم هست. چند ماهی هست این اتفاق افتاده. این که میبینید اینجا عدد 87 برای ما، یعنی تا 87 رفته و اشباع خرید رو نشون داده. رنگش هم که میبینید سبزه. گفتم رنگش خیلی مهم نیست، عدده برای ما مهمه. این اتفاق افتاده. اما رو چارت چه اتفاقی افتاده؟ از اینجا که ما مثبت 80 بودیم، عددش دقیقش 87 بود، یک اصلاحی رو به سمت پایین داشته
ولی بعد دوباره برگشته به بالا. اما کجای چارت بوده؟ آیا سقف و کف بوده؟ خیر، سقف و کف نبوده، وسط بوده. میبینید وسط بوده. درسته که اومده پایینا، ولی از نظر شخص خود من اون کیفیتی که بخوام معامله کنم رو به من نمیداده، اون ریواردی که میخواستم رو نمیداده، اون حرکت دل بخواهم نبوده و این صرفا یک اصلاحی در این حرکت قبلی بوده. اما ممکنه همین برای شما یک استراتژی باشه و بتونید ترید کنید، بهتون کمک کنه. و اما این خط دوم اشباع فروش رو ما داریم که عددش روی 16 بوده، 15 و 72، 15 و خورده‌ای بوده. اینجا دارید میبینید قرمز بوده، علامت زدم براتون. این همپوشانی داره با حمایت ما، پیارزد پایینی ما. چه اتفاقی افتاده؟ حرکت آنچنان به سمت بالا نرفته، یعنی میبینید یک حرکت خیلی کوچیکی بوده. ممکنه الان یه سریاتون بگین همین حرکت کوچیکه واسه من کافیه، من همینو استراتژی دارم ترید میکنم، خیلی عالیه. ولی اون تغییر روندی که من میخوام اتفاق نیفتاده. اینکه این چارت کلا برای من جذاب نیست، خب میتونه یکی از دلایلشه، چون بهتون گفتم پیارزد ما، مجموعات داینامیک و استاتیک ما و پرایس اکشن اول اولویت، بعد آرس های ما میایم میبینیم. اما همینا نشونه است. به هر حال وقتی اومده رسیده به 15 یا رسیده به 87 ما واکنش رو میبینیم، تغییر روندش رو میبینیم، تغییر حرکتش رو میبینیم. بعد از اون منتظر تغییر روند هستیم، دنبال سناریو هستیم. آقا به کف پیارزد من رسیده، قاعدتا من داخل کف تریدینگ رنج هم دنبال لانگ هستم. کی بگیرم؟ زمانی که اینو دیدم. درسته حالا به اون اندازه‌ای که میخواستم بالا نرفته، اما این سیگناله رو به موقع به من داده که من اون تغییره رو ببینم. ممکنه معامله شورت بخوام بگیرم، دیگه معامله شورت رو نمیگیرم. چرا؟ چون اینو دیدم. یا داخل سقفم ممکنه بخوام معامله شورت بگیرم یا لانگ بگیرم، این علامت رو میبینم، دیگه همجهت اون حرکت قبلی معامله نمی کنم، این تغییره رو متوجه میشم. اما یه نکته مهم میخوام بهتون بگم، این دوتا خط آخر که به لایو بازارمون خیلی نزدیکه، به خوبی این پایین منفی 12 رو دیده، اشباع فروش رو به ما نشون داده و از همونجا حرکتش به سمت بالا رو شروع کرده، خیلی هم سالم اومده بالا. اینجا به 83 رسیده. ببینید این خط دومی که علامت زدم به عدد 83 اشباع فروش، اشباع خرید رسیده. اما از اینجا بازار نریخته. دقت دارید؟ چرا؟ چون سقف و کف پیارزد ما نیست. این یکی از دلایلی که من بهتون میگم RSI یا هر جایی استفاده نمی کنم، هر جایی روش حساب نمی کنم. و اینکه یه سری میگن نه RSI دیدی کار نکرد. چرا کار نکرد؟ چون در جای اشتباهی ما داریم ازش استفاده میکنیم. اگر در جای درستش مثل حرکت قبلی کف یا سقف باشیم، اونجا اعتبار زیادی برای ما داره. اما اینجا یه اتفاق دیگه افتاده، اینجا حباب برای ما شکل گرفته. یعنی ما میایم این حرکت رو میبینیم، بعد میبینیم کندل های ما، بازار داره یه رفتار دیگه برای ما نشون میده، داره یه کار دیگه انجام میده. اینجا همون جاییه که زنگ خطر به صدا در میاد که حواست باشه، ممکنه بازار حباب داشته باشه، چون اون لحظه دقیقا مشخص نیست که ما داخل بازار حباب داریم. اما بازار که یکم حرکت میکنه، اینجا رو ببینید، خط آبی رو در نظر داشته باشید. از این خط آبی بازار دیگه رو به بالا داره میره، اما RSI داره سقف‌های کوتاه‌تر میزنه، برعکس داره رو به پایین میاد. این نشونه حبابه، این نشونه حبابه که حواست باشه معامله لانگ میخوای بگیری دیگه پر ریسکه. و حباب ما کجا تخلیه شده؟ اینجا، این نقطه حباب ما تخلیه شده و از اینجا این ریزش رو به سمت پایین ما داشتیم. میبینید که چقدر قشنگ کار کرده، که این خودش یه استراتژی داره. یعنی این حبابه رو دیدنش، ترید کردنش استراتژی داره. من خودم براش برنامه دارم و این نیست که بهتون بگم الان چون به اشباع
فروش رسید دیگه کار نکرد دیگه ترید نمی کنیم. این اولویت بندی ها رو که بهتون گفتم، سقف و کفمون، داینامیکمون، پیار زدمون، پرایس اکشنمون و بعد RSI به خاطر همیناست. زمانی که ما استراتژیمون رو داریم میچینیم، تو جلسه مربوط به طراحی استراتژی بهتون میگم چه چیزهای اولویت داره، باید چیکار باید بکنیم. اونجا ما بررسی میکنیم که کدوم ابزار رو بذاریم کجا، تایید کدوم اول بگیریم. و اینجا حباب رو دیدن. در بدترین حالت ممکن اینه که اگر میخوای پوزیشن بگیری صبر میکنی، جلوی اون ضرر رو میگیری. حداقل اگر برایش سناریو و استراتژی نداشته باشی که سود بگیری، میتونی جلوی ضرر رو بگیری. اینجا من براتون یه چارت دیگر رو آوردم، خیلی نکتهش جالبه. روی این چارت خط اولی که علامت زدم اشباع فروش رو با عدد 20 داره نشون میده، به 15 نرسیده. من میگم به 15 برسه خیلی بهتره، ولی اینجا با 20 قرمزش کرده. ولی من میگم بذارید هلوش 15 بگیرید، بین 15 تا 20 5 تا فاصله است، خیلیه. اینجا خیلی جالبه، اشباع فروش رو داریم میبینیم ولی قیمت ریخته. ببینید از این نقطه چقدر ریخته. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه داخل سقفیم، این بالاست، تازه سقف هم نیستیم. مثلا میگم اگر بالای این پیار زد بود میتونست به من بگه آقا این سقفه میخواد بشکنه. متوجه چی میگم؟ ممکن بود این شکلی باشه، اما ببینید اومده خودشو رسونده به وسط کار. ما دیگه روش حساب نمی کنیم، سقف و کف ما باش کار داریم. اما برعکس تو این خط دومی خودش رو رسونده به یک کفی، به یک بیسی که داخل گذشته هم مهم بوده. اینجا خیلی خوب عدد 12-11 رو روی RSI دیده و از همینجا اصلاحش رو داده، تغییر روندش رو داده و این خیلی برای ما میتونه کمک کننده باشه. مجددا اینجا یه حباب داریم، من علامت نزدم، الان براتون علامت میزنم. این دایره نارنجی رنگ که دارید میبینید جایی که حباب اتفاق افتاده. روی چارت ما بازار داره به سمت بالا میره همچنان، ولی RSI از همین نقطه دیگه نزولی شده. خب ما RSI جلوتر نداریم که باید ببینیم چه اتفاقی میفته. اما اینجا RSI عدد 83 رو دیده، اشباع خرید رو برای ما دیده، اما نریخته. کجا بوده؟ ببینید وسط بوده، سقف و کف نبوده. رفته بالاتر، یه قله بالاتر زده. اینجا RSI اومده یه قله کوچیک‌تر زده که بهتون گفتم نشونه حبابه. تو جلسه مربوط به حباب داخل دوره مقدماتی بهتون آموزش دادم حباب رو. سقف کوتاه‌تر زده. اینجا این سیگنال رو به من میده که حواست باشه حباب داریم. آیا استراتژی الان داری که بتونی از حباب سود بگیری؟ اگر داری بزن، اگر نداری حداقل جلوی ضررت رو بگیر. و اینجا چه اتفاقی افتاده؟ حالا بگیم قله سوم اینجا شبیه سر و شونه است. هر چیزی، هر کسی یه استراتژی چیزی داره، یه چیزی میبینه. از اینجا اون ریزش اتفاق افتاده و به سمت پایین اومده. و جالب اینجاست که اینجا دوباره RSI به 16 رسیده، این قسمت زیر پیارزت، یعنی هانت. اگه این بخوایم بگیم این بیسه میخواسته هانت بشه، قشنگ زیرش کندل اومده پایین و RSI رسیده به محدوده اشباع فروش ما و از همینجا فعلا داخل لایو بازار، لایو ترین حالت ممکن، یک حرکت حمایتی رو داشته. الان لایو بازار من بخوام تصمیم بگیرم، این بیس رو دیدم، این هانت رو دیدم، این شکست فیک احتمالاً دیدم. البته الان تحلیل دقیق روش ندارم چون دارم بداهه میگم، یعنی همین الان فقط دارم نگاش میکنم بهتون میگم. اتفاقی که افتاده، RSI به من تایید داده، RSI داره به من میگه حواست باشه تغییر روند ممکنه داشته باشیم. کف پیارزدمونم هست. حالا استراتژی هایی که دارم رو بررسی میکنم ببینم کدوم اینجا به من ورود میده برای معامله لانگ. چرا؟ چون RSI رو دیدم.
ممکنم هست من طبق یکی از استراتژیام اینجا منتظر شورت باشم. چیکار میکنم؟ خب این RSI به من گفته لانگ. اگر قدرت زیاد باشه، قدرت این اتفاق زیاد باشه، دست نگه میدارم، فعلا نمیگیرم، ببینم آیا تایید دیگه‌ای به من میده یا نه. چون RSI یه دونه از اون تکنیک های منه، چون RSI یه دونه از اون تاییدی های منه. این مثال رو هم روی چارت بهتون نشون دادم، حباب رو بهتون نشون دادم، اشباع خرید و فروشی که داخل سقف و کف اتفاق افتاده رو بهتون نشون دادم که چطوری دقتش، چجوری میتونیم ازش استفاده کنیم. چند تا مثال بهتون نشون دادم که RSI کار نکرده بود و دلیلش رو بهتون گفتم. چرا؟ چون وسط روند بودیم، وسط کانال بودیم، سقف و کف نبودیم. این خیلی مهمه که ما کجا داریم از RSI استفاده میکنیم. RSI همونقدر که طرفدار داره، همونقدر هم منتقد داره که میگن نه به درد نمیخوره، تأخیر داره، اشتباه، کار نمیکنه. اما نکته و قلقش همینه که ما باید RSI رو داخل سقف و کف ها استفاده کنیم. حمایت داینامیک و استاتیک رو باید به درستی مشخص کنیم و جایی که به این حمایت مقاومت میرسیم منتظر تایید RSI باشیم. اگر میدونیم که اون سقف رو باید شورت بگیریم، اون سقف رو میدونیم باید شورت بگیریم، ولی صبر کنیم، ارزشش رو داره که یک معامله با کیفیت شاید یکم دیرتر بگیریم. ارزشش رو داره که صبر کنیم، اون اشباع خریده رو ببینیم، بعد معامله رو شورت کنیم. من در رابطه با فیبوناچی یا MA بهتون گفتم نقطه زنی با MA، گفتم نقطه زنی با فیبوناچی. اما برای RSI من نمیگم بهتون نقطه زنی با RSI، بهتون گفتم تغییر روند، تغییر جهت رو متوجه بشیم، کی دنبال معامله باشیم. یعنی من وقتی اون اشباع خرید و فروش رو میبینم، بعدش چارتمو چک میکنم. متوجه این چی میگم؟ این نکتشه، اینو میخوام یاد بگیرید و بهتون کمک میکنه نقطه ورودتون رو بهتر ست کنید. من میدونم که این ابزار، این تکنیکی که بهتون یاد دادم برای بچه‌هایی که سوینگ تریدر هستن، برای بچه‌هایی که تغییر روند رو معامله میکنن و از شروع یک روند تا انتهاشو میخوان بگیرن، این ابزار، این تکنیک خیلی میتونه کمک کنه. یعنی ترکیبش با استراتژیتون قطعا نتیجه رو بهتر میکنه. اما اینکه چقدر با این ابزار، با این تکنیک ارتباط بگیرید بستگی به شما داره. خود من با یه سری از سبکا ارتباط نگرفتم، یاد نگرفتم یا اصلا دوست نداشتم. یاد گرفتم، به زبون عامیانه خودمونی حال نکردم باش. اینکه چقدر با این ابزار حال کنی، قلقش بیاد دستت، بتونی ازش پول بسازی، دیگه بستگی به خودت داره. اگر تونستی استفاده کنی که نوش جونت، اگر نتونستی این همه تکنیک بهتون گفتم. داخل دوره EST 16 تا تکنیک بهتون یاد میدم که ترکیبی از تکنیکایی برای نقطه ورود، تارگت گذاری یا نقطه خروج و استاپ گذاشتنه و این 16 تا تکنیک در نتیجه قراره ریوارد های بهتر و وین ریت بهتری به شما بده. یعنی استراتژیتون رو قوی تر میکنه. به تنهایی استراتژی نیستن، ولی تکنیک هایی هستن که ما میذاریم داخل استراتژی های شخصی خودمون و کیفیت معاملاتمون رو میبریم بالاتر. من یه جمع‌بندی بکنم، یادتون نره که عدد مثبت 80 نزدیک 83 84 85 RSI برای اشباع خرید و منفی 15 منفی 17 16 15 13 12 برای اشباع فروش خیلی مهمه. یعنی روی چارتمون RSI باشه، اینها رو که دیدیم بعدش دنبال تاییدیه بعدی یا اوردر گذاری یا استراتژیمون باشیم. میتونیم قبل از این پای چارت نشینیم، وقتمون رو هدر ندیم، صبر کنیم، اینو ببینیم، بعد از اینکه اینو دیدیم منتظر پوزیشن باشیم، منتظر اون موقعیت ناب معاملاتی باشیم. و ترتیب استفاده رو که بهتون گفتم، اول محدوده ها رو مشخص میکنیم، پیارزد و خطوط داینامیکمون رو مشخص میکنیم. اینو فراموشتون نشه، خیلی مهمه، این اولویت بندی خیلی مهمه. و حتی داخل استراتژیتون
میخواید استفاده کنید چک کنید ببینید RSI اولویت چندمه، کجا باید بذاریدش که نتیجه بهتری بگیرید. اینجوری میتونید اون استراتژی رو خیلی تر و تمیز بچینید و وین ریت و ریواردتون رو ببرید بالاتر. ممنونم که همراه من بودید، این ویدیو رو تا انتها دیدید. این یکی از جلسات دوره EST بود و موضوع هم راجع به نقطه ورود با RSI بود که ما کجا روندا رو متوجه بشیم، یا آخرشه یا تغییر روند داده و باید منتظر موقعیت باشیم، منتظر این باشیم که به بازار ورود کنیم. امیدوارم مطلب براتون مفید بوده باشه. ممکنه برای یه سری از دوستان تکراری باشه چون RSI بسیار بسیار ابزار کاربردی و پرطرفدار، خیلی استفاده میکنن، اما نحوه استفاده متفاوت ممکنه باشه. یعنی من یه جوری استفاده کنم، شما یا فرد دیگه‌ای به شکل دیگه استفاده کنه. همونطور که اول کار بهتون گفتم تنظیمات دیفالت رو من استفاده میکنم، خیلی تنظیماتش رو هم تغییر میدن، خیلی خط روند کشیدنش، حبابش رو جور دیگه استفاده میکنن. سبک استفاده من به این صورته و من اینجوری تونستم ازش نتیجه بگیرم. اگر از روش دیگه‌ای دارید نتیجه بگیرید، همونو میتونید ادامه بدید و این ابزار نیاز به تمرین داره. یعنی بک تست گرفتنش یه طرف، اینکه تو لایو بازار تمرینش کنید یه طرف. واقعا نیاز به زمان و قلق گیری داره، ولی این نکته که بهتون گفتم، سقف و کفا و اولویت بندی و 2 تا عددی که بهتون دادم، خیلی کارتون راحت تر میکنه و زودتر میتونید نتیجه بگیرید. اگر ویدیوهای قبلی رو از دوره EST ندیدید حتما ببینید و ویدیوهای بعدی رو هم ببینید، یعنی چنل رو سابسکرایب کنید، حتما اون زنگوله رو بزنید که ویدیوهای جدید رو بتونید به موقع ببینید و آموزش‌های جدید، دوره، هر چیزی که قراره در آینده به دستتون برسه در اولین فرصت دریافت کنید و بتونید ببینید و استفاده کنید. زمان خیلی مهمه و من سعی کردم تا جایی که میشه دوره رو خیلی خیلی کاربردی، بدون حاشیه و بدون اتلاف وقت، یعنی سریعا بریم سر اصل مطلب، اینجوری مطالب رو به دستتون برسونم و خیلی ساده، قابل فهم که همه بتونن استفاده کنن. امیدوارم تونسته باشم این کارو کنم. حتما برای من کامنت بذارید راجع به این جلسه و ویدیوهای دیگرم ببینید. نظرتون برام مهمه، دوست دارم بدونم چند نفر، کیا از این دوره استفاده کردن، کیا تونستن نتیجه بگیرن و برای چند نفر مفید بوده. انتقاد، پیشنهاد، هر چیزی بود من میبینم و سعی و تلاش خودم میکنم که کیفیت کار رو ببرم بالاتر، چه برای ساخت محتوا، چه از نظر مطالبی که دارم ارائه میدم. من تمام سعی و تلاش خودم رو کردم که بهترین کیفیت رو بهتون ارائه بدم. اگر کم بوده مطمئن باشید در آینده جبران میشه و تمام تلاشم میکنم که بهتر از این چیزی که الان در اختیارتون قرار گذاشتم بتونم مطالب به دستتون برسونم و با همدیگه این مسیر رو بریم جلو و تجربیاتی که دارم به موقع به دستتون برسونم که شما هم پشت سر من بیاید و اون نتیجه خوبه رو بگیرید. این نکته آخرم من تاکید کنم که مطمئن باشید اگر این مطالب به خود من کمک نمی کرد هیچ موقع انتشار نمی دادم و اگر دارم براتون این دوره رو ضبط میکنم، دوره EST رو آماده کردم به خاطر اینکه این مطالب دونه بدونش تجربیات شخصی خودمه و نتیجه گرفتم ازش داخل بازار و مطمئنم که میتونه بهتون کمک کنه. ممکنه برای بعضیا که تجربه زیادی دارن خیلی کمک نکنه، اما به 1 نفر، 2 نفر، 3 نفر هم که کمک کنه برای من کافیه، چون هدف من انتشار این اطلاعات، هدف من کمک کردن به شماست که این اطلاعات رو دریافت کنید. میدونم آموزش زیاده، میدونم اطلاعات زیاده، اما ممکنه این مطالب برای بعضیا جدید باشه. فراموش نکنید که از سیگنال های رایگان من، سیگنال های فیوچرز، میتونید استفاده کنید. فقط کافیه عضو کانال تلگرام بشید، پیج اینستا رو حتما فالو کنید اگر فالو ندارید. اونجا استوریای مهمی میذارم که میتونه بهتون خیلی کمک کنه. تا ویدیوی بعد، فعلا.